سلام. امروز میخوام آموزش فتومونتاژ ساده که بیشتر سایه و نورپردازی برای طبیعی شدنش اهمیت داره رو بهتون آموزش بدم. لطفا با لایک کردن ویدیو و سابسکرایب کردن من رو حمایت کنید.
امیدوارم که تونسته باشم با این ویدیو به پیشرفتتون کمک کرده باشم. اگر نظر یا پیشنهادی دارین میتونید توی کامنت ها بنویسید. تا آموزش بعدی، بدرود.